سلام بچه‌ها، من ساید هستم و خوش اومدید به تست یا امتحان. اگه خوب بهش بکنه اینطوری هم معنی میشه. این بازی قراره یه بخش تاریک توی مغزتون رو آزاد کنه. وقتی به آخرش برسی میفهمی تو اون آدمی که همیشه فکر میکردی نیستی، بلکه یه پیس آف شتی. آره، داخل دیسکریپشن بازی همچین چیزی رو نوشته، اما هرچی که میخونی رو نباید باور کنی. گوش کنید کوچولوها، من این بازی رو داخل چنل مارک دیدم. 10 دقیقه اولش رو تماشا کردم و با خودم گفتم واو چه بازی خوبی، بیایید منم ازش ویدیو بگیرم. پس بزنید بریم بدون حرف زدن اضافی، به نفعتون ازش لذت ببرید و بفهمید من چه جور موجود تاریکی ام. هی حالت چطوره؟ بهتون یادآوری میکنم من کونه گذاشتن زیرنویس ندارم، پس همین الان قراره سعی کنم و براتون ترجمه کنم. اما من بهترین کسی نیستم که میتونه ترجمه کنه، اما تنها کسی هم که اینجا میتونه ترجمه کنه، پس لذت ببر. Now, in order to begin, this is the most important part of this entire experience. خیلی خوب، برای اینکه بخوایم شروع کنیم این مهمترین چیزیه که باید برای این تجربه یادت باشه. You will be asked a series of questions and you must answer them honestly. از شما یه سری سوال پرسیده خواهد شد که باید صادقانه جوابشون بدید. Now when I say answer them honestly, I don't mean answer them how you would like to answer them. Answer them with truth, even if that's hard to face. اما وقتی میگم باید صادقانه جوابشون رو بدید، منظورم این نیستش که اونطور که تو دلت میخواد جوابشون بده، بلکه باید با حقیقت جوابشون بدی. We all want to be good people. We rarely want to admit our faults, grievances, our mistakes. همه ما میخوایم که اون آدم خوبا باشیم. خیلی کم پیش میاد که کسی بخواد اشتباهاتش رو، بدبختیاش رو، پایین بودناش رو، سطح پایین بودناش رو اعتراف کنه. But you must decide what you truly want. Do you want this to work properly? Do you want the truth about yourself, your destiny in this world? Or would you rather live a lie just to hide from yourself? میگه اما تو باید تصمیم بگیری. اینکه میخوای 23 ARSی که برای این بازی پول دادی بیارزه؟ آیا میخوای آینده تو بفهمی یا نه؟ که امیدوارم یکم زیاد روی کرده باشه و واقعا آیندمون نگه. The process is very simple in theory. Just answer a long series of questions. توی تئوری کاری که باید بکنی خیلی ساده است، فقط باید کلی سوال جواب بدی. What's difficult is self-analyzing your own psyche to evaluate the truths in your own mind and life so that you can predict your future. چیزی که در واقع سخته اینه که بخوای خودتو بالا پایین کنی، بفهمی مشکلاتت چیه و حقیقت رو در مورد خودت بفهمی و بتونی آینده خودتو پیش بینی کنی، که بازم امیدوارم یکم زیاد روی کرده باشه. من آینده خودمو نمیخوام. You see, as long as you're honest with these questions and answers, you will be able to see your own future here. This will tell you things you already know, but don't necessarily know that you know. چی؟ وایسا ببینم. میفهمی تا وقتی که اینجا با خودت و جوابایی که میدی صادق باشی، میتونی آینده خودتو ببینی و بفهمی. اینجا قراره چیزایی بفهمی که میدونی اما لزوما نمیدونی که میدونی. As long as the answers you provide to the questions asked are 100% honest and true, this process will simply unlock a part of your mind that you do not have natural access to. تا وقتی که جوابات صادقانه باشه 100%، قراره که خیلی ساده یه بخش از مغزتو آنلاک کنی که بهش اکسس طبیعی نداری. This isn't psychic. This isn't a personality test. This is simply nature. این سایکیک نیست. چطوری باید سایکیک رو براتون ترجمه کنم؟ جادو جنبل بهش میگم. این یه تست شخصیت نیست. این فقط و فقط طبیعته. This is you. This is your own mind. This is simply nature taking its course. This is a human brain at work unlocking hidden truths within itself. این توی، این مغزتوه. این خیلی ساده طبیعته که داره کارش انجام میده. این مغز آدمه که داره حقیقتهای تاریکو توی خودش آنلاک میکنه. While attempting to answer many of these questions, you will often wonder things like, well, this answer depends on the circumstances. وقتی داری این سوالا جواب میدی خیلی اوقات به خودت میگی که این بستگی داره به موقعیت.
Create your own sequences in your own mind and answer the questions with a simple yes or no as you see fit. You may not understand or realize it, but your own mind will develop the situation required to answer your question the way it needs to be answered. شاید چند تا اون اضافه کردم اما باحال‌تر شد. اعتراف کنید. شرایطهای خودتو، موقعیتهای خودتو بساز. شاید نفهمی اما مغزت اون موقعیتی که لازم باشه باش جوابو بسازه سیمولیت میکنه، شبیه سازی میکنه و یه جواب ساده yes or no بده. I invite you to grab a drink of water, sit back, relax, and enjoy the experience. We are about to begin with a series of questions, and provided that you are a willing participant, we will be unlocking some substantial information today. Here we go. ازت میخوام که یه نوشیدنی بخوری، بشینی و ریلکس کنی که قراره یه سری بخشای تاریک مغزتو آنلاک کنیم. Here we go. و اینکه تو یه داوطلب هستی. من یه داوطلبم. از این بابت خوشحال نیستم. Would you be alright with living alone forever? میبینی ازت داره میپرسه که تا ابد زندگی کردن تنها رو اوکی باهاش. میگه اوکی باهاش، نمیگه خوشحالی باهاش. اما به هر حال من دوست ندارم تنها زندگی کنم. پس no. چرا باید باگ بگیری همین الان؟ وایسی دوباره رانش کنم. خیلی خوب، برگشتیم سر جای اولمون و جواب من نه. خوبه که این دفعه باگ نداری جادوگر کوچولو. Do you like the color blue more than the color black? از رنگ آبی بیشتر از رنگ سیاه خوشت میاد؟ جواب من نه. همین الان دارم سیاه میپوشم و شورتم هم سیاهه. دلتون نمیخواستین اطلاعاتو بدونید اما بهتون دادم. برید عشق کنید. پس من سیاهو بیشتر دوست دارم. No. If you found money on the street and knew who it belonged to, would you give it back to them? میگه اگه یه پول پیدا کردی توی خیابون و میدونی که برای کیه، برش میگردونی یا نه؟ قطعا برش میگردونم. Are you sure you want the answers you seek? ها؟ اگه میخوای آینده منو بگی نه. نه. Are you afraid of spiders? آره. گفت از عنکبوتا میترسی یا نه؟ لازم ترجمه نبود. If you knew you would emerge unscathed, would you jump into molten lava? میگه اگه میدونستی که قراره به صدمه ای نرسه میپریدی داخل لاوای داغ، ماده مذاب. باید جالب باشه. آره چرا که نه، میتونم پوز بدم که پریدم تو لاوا. آره. Would you consider yourself to be fat? Bitch. فایسا. فت؟ شوخیت گرفته نه؟ معلومه که نه. من چوغ نیستم. Did you say that you have lots of charisma? همین الان بهتون نشون دادم چه بدن جذابی دارم و صدام که قیافم فوق‌العاده است. معلومه که کاریزما دارم. آره yes. Have you ever wished you could be temporarily frozen? تا حالا شده آرزو کنی که موقتاً یخ بزنی؟ فکر کنم منظورش از یخ زدن تو زمانه، که یعنی از یه شرایطی در بری تا وقتی که تموم بشه و برگردی، مثل وقتی که امتحان داری و میخوای از زیرش در بری. آره. یا اینکه آره دلم خواسته. Yes. This is all very interesting. Did you realize that the last letter of the previous 5 questions when put together spell the name Satan? Oh. نه. میگه که فهمیدی که 5 سال قبلی که ازت پرسیدم اگه لغات آخرشو به هم دیگه بچسبونه میشه شیطان. No. نفهمیدم. من اونقدر مغزم پیچیده کار نمیکنه. Does that make you uncomfortable? نه. یه تصادف بوده. Are you good at finding hidden puzzles or clues? توی پیدا کردن چیزای مخفی، پازلای مخفی و clues. نمیدونم clues رو چطوری براتون معنی کنم. Fuck off. توی پیدا کردن چیزای مخفی خوبی یا نه؟ نه. توش ریدم. همین الان فهمیدی. Are you not wondering what other hidden messages are placed within these questions? الان برات سوال شده که چه مسیج‌های پنهان دیگه ای داخل این سوالا هست؟ چی بگم؟ آره
برام یکم سواله. Have you been entirely honest with your answers thus far? تا الان با جوابایی که دادی صادق بودی یا نه؟ Yes. Are you afraid of the consequences for answering questions dishonestly? میه از عواقب جواب دادن غیر صادقانه میترسی یا نه؟ نه. میخوای چه گویی بخوری؟ تو فقط یه ویزارد کوچولی، یه جادوگر کوچولو. Were you ever that there could be potential consequences for answering dishonestly? از این خبر داشتی که اگه غیر صادقانه جواب بدی قراره برات یکم مشکلات پیش بیاد و عواقب داره؟ نه نمیدونستم. Are you wondering how these questions began to take a strange turn? چطوری شد این سوالا یهو انقدر عجیب غریب شدن؟ Yes. Would you consider yourself captivated? Captivated میشد فکر کنم تحت کنترل، غیر آزاد یا همچین چیزی. وایسا. اسیر. آره درست گفتم. اسیر. سوال جالبی داریم پرسی. میگه که خودتو به عنوان یه اسیر میشناسی یا نه؟ به نظر خودت اسیر هستی؟ آدم ها میتونن اسیر چیزهای مختلف باشن. عشق، مواد، الکل، کارشون یا جغ زدن. شاید. هر کس زندگی خودشو داره. Yes. منم اسیرم. اسیر علاقه هام. اسیر این که دلم میخواد راه خودمو برم و حرفای بقیه رو به چپم نمیگیرم. یه جورایی اسیرم. Very interesting. خیلی جالبه. Would you consider yourself to be brave? Bitch. اسم من ارشی و شجاعیه. وقتی فامیلی شجاعیه نمیتونی ترسو باشی. Yes. Do you view yourself as someone with above average intelligence? آره من باهوشم. Have you been looking for hidden messages in these questions? نه. اینکه باهوشم به این معنی نیست که قراره وقتمو تلف کنم و hidden messageای تو رو پیدا کنم. برای همین اتفاقا باهوشم. الان داری از خودت میپرسی که کدوم hidden message ها رو نتونستی پیدا کنی و گمشون کرد. متوجهشون نشدی. Yes. Have you begun to wonder how long this test will take or how many questions exist in this session? نه واقعا. من اینجا اومدم که بمونم. گفتش برات الان سوال شده که چقدر دیگه قرار این تست طول بکشه، چند تا سال هست. Would you consider yourself to be a patient person? نه من صبور نیستم اصلا. Do most humans annoy you? آدمای زیادی میرن رو اعصابم اما بیشتر یا نه؟ اما آدمای زیادی میرن رو اعصابم. پس the most humans annoy you. نه همشون نه، خیلی هاشون نه. آره آدمای زیادی هستن که برن رو مخم اما دلیل نمیشه که از همه بدم بیاد. Do you prefer animals to people? من عاشق فینیکسم، عاشق حیواناتم. هر جور حیوان فکر کنی من تا به عنوان حیوان خونگی داشتم و عاشق همشونم. میدونی باید با هم نوع خودت حرف بزنی، راه نداره. ببخشید فینیکس اما باید بگم people. Do you prefer animals to people? No. وای نه باگ نه بی خیال. حتی کانتینیو هم نمیاره، از اول باید دوباره برم. الان برمیگردم. همینجا بودم. Do you prefer animals to people? نه من آدم ها ترجیح میدم. No. Do you believe in magic? به جادو باور داری؟ آره. Do you believe in God or the existence of some form of higher power? به خدا یا یه نیروی بزرگتر ایمان داری یا نه؟ آره باور دارم. Yes. Do you fear death? Yes. Are you... نه از مرگ نمیترسم، از تنها مردن میترسم. اینطور بگم بهتره. از یه مرگ به خصوص میترسم وگرنه مرگ همیشه میاد. Are you attracted to someone whom you are not currently in a relationship with? نه حقیقتا من اصلا با کسی تو رابطه هم نیستم. No. Did you answer that last question with 100% honestly? صادقانه جواب دادی؟ Yes. Are you alone? منظورت روابطیه یا کلی؟ الان؟ Yes. Are you sure? Yes. If I told you with almost certainty that there is something watching you, would you believe me? خب به خاطر اینکه حرف توه نه، اما میدونم یه نفر منو داره تماشا میکنه و شما نیستید. یکی از دوستامه، اون گوشه میشینه منو میبینه.
اما الان زوده بخواید بفهمید چی میگم. اما یه روزی میفهمید. شاید. آره ولی به خاطر اینکه حرف توه نه. اما یه نفر هست که منو میبینه. Have you wondered who I am؟ برات سواله که من کیم؟ نه. توی پروگرامی همین الان جوابشو میدونم. Have you had shivers at any point during this session؟ میگه گوسپامس گرفتی، موات سیخ شد یا همچین چیزی موقع این جلسه. وقتی از دوستم گفتم براتون آره. Yes. Do you feel like you are being watched؟ Yes. گفتش احساس اینو داری که یه نفر داره تماشات میکنه. یه بارم گفتم آره. Have you considered quitting this session early؟ نه پول دادم برات. ببخشید. Do you drink water every day؟ هر روز آب میخوری؟ آره. Do you eat at least once per day every day؟ هر روز آیا غذا میخوری؟ حداقل یه بار، یه میل. Yes. بیشتر میخورم. Do you realize that you've missed 7 hidden messages thus far؟ نه. گفت الان فهمیدی که 7 مسیج رو رد کردی. Do you realize that you just missed another one؟ نه. هی من احمق نیستم. تو خیلی زیادی اینجا مسیج گذاشتی. Are you wondering what they were؟ Yes. Would it bother you to never know without finding them yourself؟ نه من آدم تنبلیم. برام مهم نیستش که یه نفر دیگه برام پیداش کنه. Is your favorite number 7؟ نه. Life is short but it's the longest thing we'll ever do. Do you agree؟ سوالش اینه که به زندگی پس از مرگ باور داری یا نه. سوال جالبیه. گوش کنید. میگه زندگی کوتاهه اما این طولانی ترین چیزیه که ما تو عمرمون انجام میدیم. یعنی کلا انجام میدیم. اگه به زندگی پس از مرگ باور داشته باشیم میگی نه. یه چیز طولانی ترم هست. یه هدفی که بعد از مرگ باید بهش برسیم. یا میتونی یه جور دیگه بهش نگاه کنی. اینکه یه اتفاقی که برات طولانی تر از چیزی که هست برات اتفاق میفته. مثل کلاس ریاضی. پس no. قبل اینکه باگ بگیره با تمومش کنم. Oranges cannot be compared to apples. Do you agree؟ میگه پرتقالا نمیتونن با سیبا کامپیر بشن، مقایسه بشن. موافقی؟ آره خب تماشون خیلی متفاوته. Venus is sometimes referred to as the morning star. Did you know that؟ Yes. گفت سیاره ونوس بعضی وقتا بهش میگن ستاره صبحگاهی. همچین چیزی. آره من میدونستم اینو. Everyone deserves a second chance. Do you agree؟ همه لایق یه شانس دوم هستن. ببین اگه من بخوام به کسی شانس دوم بدم بهش فوش میدم. یعنی ازش بدم میاد تو بفهمه که مشکلش چی بوده و خودشو درست کنه و یا شانس دومش رو بگیره. اما وقتی با کسی دیگه کاری نداشته باشم یعنی دیگه شانس دومی نمیخوام بهش بدم. پس همه لیاقتشو ندارن. نه. Everyone؟ نه. همه نباید شانس دوم داشته باشن. بازم میرینن بهت. You can do anything you put your mind to. Do you agree؟ آسونتر و سخت‌تر هست. آره چون بعضی از آدم‌ها با یه نعمت‌هایی به دنیا میان. اما چه آسونتر چه سخت‌تر میتونی اگه مغزتو بذاری روش انجامش بدی. پس موافقم؟ Obedience is more important than freedom. Do you agree؟ اینکه بخوای از یه چیزی پیروی کنی مهمتر از اینه که بخوای آزاد باشی. موافقی؟ آره. آدم‌ها وقتی آزاد باشن کارهای احمقانه میکنن. به آمریکا نگاه کن. Underwater adventures sound like a fun time. Do you agree؟ رفتن زیر آب و یه ماجراجویی داشتن فان تایمه مگه نه؟ آره موافقم. من زیر آب دوست دارم. ساکته. Do you realize that the first letters of the previous 8 questions spell the phrase I love you؟ so cute. اما نفهمیده بودم. Do you wish to be loved؟ آرزو میکنه که دوست داشته باشن. قطعا همه اینو میخوان. Do you have any addictions؟ به مواد و این چیزها نه اما به دنبال آرزوام دویدن حتی اگه به جایی نرسم. آره من خودم رو معتاد همچین چیزی میدونم. Do you dislike the color pink؟ ازش خوشم نمیاد اما بدم هم نمیاد. نه. Does the color gray seem depressing؟ نه بعضی ها رنگ توسی دوست دارن حتما نباید دپرس کننده باشه. Do you enjoy loud music؟ اگه موزیک خودم باشه آره. Yes. Do you like to dance؟ نه. Would you consider yourself normal؟
کی دلش میخواد نورمال باشه؟ Do you love your parents? Yes. Have you ever been lied to? قطعا همه بهشون یه بار دروغ گفته شده. Do you get angry often? معمولا عصبانی میشی. Yes. من نمیتونم زیاد عصبانیتمو کنترل کنم. Do you hold grudges? کینه نگه میداری یا نه؟ نه. Have you ever forgiven someone? آره. Have you ever lied? همه یه بار دروغ گفتن. خیلی بیشتر. Do you think flowers are more beautiful than trees? لزوما نه. لزوما هر گلی قشنگتر از درختی نیست. نه. Have you ever wanted to be an animal instead of a person? تا حالا دلت خواسته یه حیوان باشی به جای آدم؟ قطعا یه گربه خونگی بودن فاکین بهشت برات. غذا فقط بهت میدن. لازم نیست نگران هیچی باشی. آره. Do you believe you have psychic powers? قبلا داشتم. Psychic powers چطوری بهتون بگم؟ قدرت های ذهنی؟ شاید. Have you ever seen a ghost? Yes. Do you dream often? آره من زیاد رویا میبینم. Do you have nightmares often? آره کابوسم زیاد میبینم. Do you suffer from anxiety attacks? قبلا آره اما الان دیگه نه. Anxiety attack چطوری بگم؟ حمله روانی؟ Do you suffer from depression? آره. Do you exercise often and stay active? Yes. آره من همیشه هر روز ورزش میکنم. Do you consider yourself emotionally wounded? نه من زیاد چوستاله نمی کنم. از لحاظ عاطفی زخمی نیستم. Have you ever felt betrayed? آره. Do you ever feel lost in life? تو زندگی احساس گم شدن میکنی؟ Yes. Would you consider yourself a natural leader? سوال قشنگی پرسیدی. میگه خودتون رو به عنوان یه لیدر طبیعی، یه سرد فاکینگ چطوری میخواید من معنی کنم اینو؟ یه لیدر طبیعی خودتو میبینی یا نه؟ من ترجیح میدم که از پشت توی سایه ها نظرامو بگم، چون اگه اشتباه باشه و اتفاق بدی بیفته کاسه کوزه ها سر من نمیشکنه. پس نه. میتونم باشم اما دلم نمیخواد باشم. نه. If you could push a button and destroy the world, would you press it? نه. اگه میتونستی دکمه رو فشار بدی و دنیا رو نابود کنی انجامش میدادی یا نه؟ نه. Do you sometimes dream of being a hero? رویای اینو میبینی که یه قهرمان باشی؟ رویای اینو دیدم که بخوام ویلن داستان باشم، اما اینکه قهرمان باشم هیچ وقت. نه. Have you ever been bullied? آره قبلا، اما منم بقیه رو بولی کردم. Have you ever been... آره قبلا بولی شدم. Have you ever bullied someone else? مغزمو خونده جادوگر کوچولو. خب اینکه بخوام از رو قصد نه، اما نه میگم نه. Would you consider yourself to be a dreamer? من خودم یه دریمر میدونم. آره زیاد روی پردازی میکنم، توی افکارم گیج میشم و تفکراتم. Yes. Do you sometimes hurt people's feelings unintentionally? آره از این روی غیر قصد به احساسات مردم صدمه میزنی یا نه؟ Yes. Do you find a space fascinating? فضا چیز جالبیه. آره. Would you consider yourself to be an artist? من خودم آرتیست میدونم قطعا. Would you consider yourself to be a good friend? این برای من نیست که تصمیم بگیرم. شاید پیاما رو دیر جواب بدم یا هیچ وقت جواب ندم، اما آره من خودم یه دوست خوب میدونم. شیوه ها متفاوته برای دوست بودن، اما قول میدم خودم یه دوست خوب میدونم. آره. Would you consider yourself to be flawed? قطعا همه یه نقصایی دارن. Do you believe in perfection? به عالی بودن باور داری؟ نه فاک نباید میگفتم نه، چون خدا پرفکته. خدا نه خدا همچین عالی. Have you ever stolen from someone? شاید یه کاغذ یا قلم؟ ماژیک معلمام. آره قبلا دزدی کردم. Did you ever kill someone under any circumstances?
کسی رو در یه شرایط خاص میکشه قطعا. حتی شاید یه نفر نه چندین نفر توی شرایط خاص. اما yes. If you had one day to live, would you tell anyone? Fuck. اگه یه روز برای زندگی کردن داشتی به کسی میگی یا نه؟ دلم نمیخواد آخرین روز زندگیم با این بگذره که بخوان ملت برام گریه کنن، بشینن بگن وای نه از پیشمون نرو اینا. اما خب شاید یه نفر یه چیزی داشته باشه که میخواسته بهم بگه و نمیتونسته، اما دیگه مهم نیست، چون اگه یه روز برای زندگی کردن دارم دیگه شنیدن زیاد کمک خاصی نمیکنه. به احتمال زیاد یه فایل از خودم میگیرم که توش صدامو ضبط میکنم، چیزایی که دلم میخواد بگم و میگم و بعد از مردنم بتونن بهش گوش بدن تا جوابایی که میخواستم بشنون و بشنون، اما به کسی نمیگم. No. نه. Have you ever told your darkest secrets to someone? آره روزای تاریکم به یه نفر گفتم قطعا. Do you trust me even though you know nothing about me? به اعتماد ندارم جادوگر کوچولو، حتی اگه چیزی هم در موردت میدونستم. Do you know who I am? نه. آره تو فقط یه پروگرامی. If I appeared behind you right now would you scream? What the fuck? ببخشید دلم خواست فقط یه لحظه تو دور بینم نگاه کنم. حقیقتا داد نمیزنم چون تو فقط یه کامپیوتری بیچ. اما آره اگه تو فیزیکال فرمت باشی آره. If I told you that I've been behind you this entire time نه. آره اما خب واقعی نیست حرفت. Would you consider yourself to be empathetic؟ یعنی احساسات بقیه رو درک کنی از این شرط و پرتا؟ آره من میتونم. Yes. Would you consider yourself to be romantic؟ انیمای رومانتیک زیادی دیدم اما نه. Have you ever been in a physical fight؟ دعوای مدرسه؟ Are you prone to headaches or migraines؟ آره من سردرد دارم، میگرنم دارم. Do you look at the ground when you walk؟ نه به زمین نگاه نمیکنم، تو چشم ملت زل میزنم یا به آسمون. No. Are you attracted to the opposite sex؟ Yes. Would you ever shave your head؟ نه اما دوست دارم. Are you attracted to muscular bodies؟ داره خوشم میاد از اینکه تست داره کجا میره. آفرین. این حالا سوال شد که میتونم بهش جواب بدم. قطعا همه وایفای من عضله‌این و این چند تا چیز خاصی در موردم میگه. آره بدنهای عضله‌ای دوست دارم، هم برای خودم هم برای جنس مخالفی که جلومه. Do you ever dance when no one is looking؟ قطعا. Do you trust your best friend entirely؟ کثافت سایگا. آره بهترین دوستام بهشون اعتماد دارم. آره. Do you remember your childhood extremely well؟ آره من بچگیمو خیلی خوب یادمه. Would you rob a bank if you could get away with it؟ کدوم خرید دلش نمیخواد یه بانک بزنه و پیدا نشه قطعا. Do you ever dream about running from a killer؟ آره از یک کیلر فرار کردی تو خوابات. Do you ever dream about falling off a cliff؟ از یه صخره افتادن؟ Yes. Do you ever dream about being naked in public؟ What؟ نه این یکی تنها چیزی که در موردش حالا خواب ندیدم. No. Do you enjoy scary movies or books؟ آره از کتابای ترسناک خوشم میاد. Do you enjoy comedic television shows or movies؟ آره از شوهای کمدی هم خوشم میاد. Do you like being the center of attention؟ آره. Do you feel like something is always watching you؟ بهت گفتم. Have you ever wondered what it would be like to go to space؟ آره. Have you ever had an out of body experience؟ دیدین مثل اینکه تو هوا معلق میشی با روح تو اینه. آره.
Have you ever punched a nun? تا حالا یه راهبه رو بهش مشت زدی؟ نه اما شاید دلت بخواد. Do you like dogs better than cats? هیچ کدوم با اون یکی ترجیح نمیدم. من عاشق همه حیوانام حقیقتا، به جز سوسکا که حیوان حساب نمیشن. Do you prefer to read more than you prefer to watch movies? نه من فیلم تماشا کردن رو ترجیح میدم. Are you still wondering why I ask you if you have ever punched a nun? نه یه سوال چرت بود. No. Do you get a starstruck easily? همین الان سرچ کردم. starstruck یعنی این که از آدمایی که توی دوربینن و توی فیلم و اینان خوشت میاد، از آدمای معروف خوشت میاد. آره. Yes. Do you hate going to big parties and social gatherings? ازش بدم نمیاد اما خوشم هم نمیاد اونقدر. Is your favorite part of your birthday receiving presents? بخش مورد علاقت توی تولدت دریافت کردن کادوهاته؟ نه. حقیقتا این که مردم یادشونه که من ارزشی دارم براشون، همین برام ارزش داره حتی که بهم کادویی ندن. نه. Seriously though, have you ever punched an on like really? Just bam, right in the face, non-punch. No. Did you laugh? Yes. Did you say what the fuck in your head or even loud? نه نگفتم what the fuck. Are you now eager to somehow get the opportunity to punch a nun sometime soon? اگه منظورت اون راهبه داخل کانجورینگه نه. و چرا باید دلم بخواد راهبه رو بهش مش بزنم؟ If there is a hell, do you think you are going to it? شاید برم جهنم. شاید. Yes. Do you enjoy fantasy fiction games? Yes. Do you masturbate frequently? Yes. Are you wondering what constitutes frequently? نه میدونم frequently یعنی چه رفیق. میدونم. باید میزدم نه. مهم نیست یه دونه سالش رو با قرار نیست چیز کنه. Are you more than slightly uncomfortable right now? No. Is your mouth dry? یه کوچولو برای دهنم خشکه. Yes. Does profanity make you uncomfortable? فکر کنم میشه بد دهنه اما مطمئن نیستم. نه از فحش دادن بدم نمیاد. Do you believe in legendary beasts such as the Loch Ness monster or Bigfoot? نه. ای گفت به موجودات افسانه‌ای باور داری مثل پاگونده. Are you poor with money management? من اصفهانی ام پس خیلی خوب میدونیم که با هندل کردن پول هم زیاد بد نیستم. Do you enjoy solving mathematical puzzles? نه. Do you speak more than one language fluently? میگه بیشتر از یه زبان رو حرف میزنی؟ زبانم فوق‌العاده 100% نیست اما میگم آره. Have you ever visited a country other than your own? Yes. میگه تا حالا یه کانتری دیگه به جز مال خودتو رفتی دیدی یا نه. Do you enjoy coffee? آره از کافی خوشم میاد. Do you believe in demons? Yes. Do you believe in angels? Yes. Are you afraid of sharks? آره من از باید بترسی از کوسه. Do you prefer baths over showers? برام زیاد مهم نیست کدوم بشند. نه برام مهم نیست بخوام دوش بگیرم یا برم تو وان بشینم. Does the smell of perfume give you headaches? میگه بوی عطر از بهت سردرد میده؟ نه. Did you see that shadow move in your room a few moments ago? ببین من دیدم یه چیزی تو دوربینم تکون خورد اما میگم نه. نه. Do you ever hear your name being called even when you know no one is calling it? قبلا آره الان نه. تا میگه که تا حالا شده اسمتو صدا بزنم با اینکه میدونی هیچ کس اسمتو صدا نمیزنه. Do things in your home often go missing and then reappear later? چیزایی تو خونت شده گم بشه و بعداً دوباره ظاهر بشه. قبلا آره الان نه. Do
Do you ever hear footsteps around you when you are alone? قبلا آره، الان نه. Do you ever hear random knocking noises around you? صدای تق تق تالا شده بشنوی کنارت. آره، الانم آره و این طبیعیه، هممون میشنویم. Do you ever look at the same time on the clock every day? دوبار به ساعت نگاه کنی و زمان همون باشه. نه. Have you ever felt your feet being grabbed at night while sleeping? آره، قبلا آره، بخوان موقع خواب پاتو بکشن. Do you have any pets? حیوان خونگی داره؟ فینیکس عزیزم. Is your favorite color green? نه، رنگ مورد علاقه‌ام سیاهه. Are you attracted to a family member? What the fuck? نه. If you won the lottery, would you share the money with anyone? اگه بهش نیاز داشته باشم پول لاتاری و یه کوچولوش رو بهش میدم، اما نه اینکه بخوام با همه شیرش کنم نه. آره خب اگه نیاز داشته باشه yes. If you could be the dictator of your own country, would you accept the role? اگه بخواستی دیکتاتور کشور خودت باشی اوکی بودی باش؟ آره، که کشور با قوانین من. Do you ever wonder what it would be like to be in prison? حالا شده برات سوال بشه تو زندان بودن چه شکلیه؟ آره. Do you like fishing? نه، از ماهیگیری خوشم نمیاد. Do you like hunting? نه. Do you like camping? Yes. Do you like guns? Yes. Are you getting tired of answering questions? نه حقیقتا، اما تایم ویدیو داره زیاد میشه. Would you consider yourself to be kinky? نه، اینکه بخوای سوسول باشی و در مورد همیشه قور بزنی. Eyes are the window to the soul. Do you agree? چشما دریچه روحن. آره یه جورایی. Do you always keep your promises? نه، همیشه قولامو نگه نمیدارم. Would you ever completely trust someone who's lied to you? من خرم. آره، یه نفر به دروغ گفته باشه دوباره بهش اعتماد میکنم. Yes. Are you an only child? نه، تک فرزند نیستم. Do you ever enjoy being drunk? قبلا خیلی وقت دیگه درانک نبودم، مست نبودم، اما آره ازش لذت میبرم. Do you like tattoos? Yes, از تاتو خوشم میاد. Do you enjoy being high in any form? Being high؟ مواد؟ نه. Do you believe you have a soul? آره ما همه روح داریم. Did you cry this week? آره. Are you upset with someone right now? از کسی ناراحتی؟ نه. Is there someone you are not being completely honest with daily? Daily. باش صادق نیستی توی روزانه؟ نه. Do you understand how this works yet? نه حقیقتا. If you answer the questions twice, your truths may change. It's not just about answering the questions, it's about the time you spend answering them. The combination you answer them in, it's about many different variables you never guess. Do you understand? میگه اینکه بخوای یه سوالو دوبار جواب بدی شاید جواب فرق کنه به تعدادشون، به اینکه قبلا تو چه سالی رو جواب دادی و اینا همه بستگی داره که هیچ وقت حدسشو نمیزدی. میفهمی؟ آره یه جورایی. Are you wondering if the end of the test is coming soon based on the previous question you just answered? سال قبلی که جواب دادی برات سوال شد که داره آخر تست میاد یا نه؟ آره. If I were to tell you that this entire process was planted here for you, especially you, to learn something about yourself, and anyone else that bothers using this is just a byproduct of its intention, would you believe that? میگه اگه بهت بگم که این بازی فقط برای تو ساخته شده تا بفهمی و این تست رو بدی و هر کس دیگه ای که تا بال بازیش کرده فقط این وسط اومده و رفته چه حسی بهت میده و باورم میکنه، این نه حقیقتا. Are you afraid of being abandoned? از اینکه abandoned کنن یعنی ترکت کنن میترسی؟ آره. Are you afraid of dying alone? آره من از تنها مردن میترسم. Do you worry that one day you will be unexpectedly murdered? از اینکه یه روز خیلی ناگهانی بکشنت میترسی؟ یعنی نگرانشی؟ آره. Are you always on guard waiting to fend off an attack? نه. Do you feel like I know you yet? آره خیلی چیزا جواب دادم. Have you heard any strange noises while answering this question? صدای عجیبی موقع جواب دادن این سوال شنیدی؟ نه.
I think we have enough information about you, whether you skipped question, answered honestly or dishonestly, took loads of time to respond or answered quickly without reading or understanding properly. I've been able to tell. میگه اطلاعاتتو فهمیدم که چی به چی. I'm calculating your results. I'm analyzing you very carefully. I'm judging you. حتی اگه چرت و پرتم باشه آخرش، ولی خیلی چیزا در موردم یاد گرفتید و خیلی چیزا تو ذهنتون در موردم عوض شد که احتمال میدم هیچکس به آخر ویدیو نرسیده، اما مهم نیست. بریم ببینیم چی میگه. Based on what you've told me, this is what I can calculate. You can be very skeptical at times. You are not easily fooled and you are not easily manipulated. به راحتی نمیشه manipulated کرد و کاری که ازت میخوان و تو انجام بدی. You are a lot smarter than people give you credit for, and a lot of this is due to situations from your past that you've managed to learn from, rather than choosing to be a victim and fall for the same tactic that others would fall for. تو خیلی باهوش‌تر از چیزی هستی که آدما بهت کردیت میدن و این به خاطر گذشته‌ای که داشتی، به خاطر موقعیتایی که توش بودی و انتخاب کردی به جای اینکه یه قربانی باشی بتونی ازشون در بری، موقعیتایی که بقیه توش سقوط میکردن. You can truly be a guiding light to a lot of people. You can be an incredibly powerful figure in so many people's lives. You don't even realize just how magnificent your gift is, do you? تو میتونی نور روشنایی و راهنمایی خیلی از آدما باشی، خیلی میتونی یه فیگور قوی باشی توی زندگی آدما که دنبالت کنن. حتی نمیفهمی که چه هدیه فوق‌العاده‌ای بهت داده شده، مگه نه؟ No, the biggest problem lies within you don't have a bad heart. That's not necessarily the issue. The truth of the matter is you don't always feel like everyone deserves to be helped, even if you want to help. حالا بزرگترین مشکلت اینه. تو یه قلب بد نداری. این لزوماً یه مشکل نیست. این احساس رو میکنی که همه لیاقت کمک شدن بهشون نیست، حتی که بخوای کمکشون کنی. You need to be a bit more trusting and a bit more open-minded at times. You are afraid of being hurt even though others don't realize that. You guard yourself and your emotions well at times, even if others don't even know just how much you've kept hidden away. باید یکم بیشتر open mind باشی و به بقیه اعتماد کنی. از این میترسی که دوباره بهت صدمه برسه، حتی اگه بقیه اینو نمیفهمن. خودت رو همیشه رو گارد میذاری تا احساسات بقیه بهت نرسه، حتی اگه بقیه ندونن که تو چقدر داری قایم میکنی. You don't have to trust everyone. You don't even have to necessarily trust anyone. But it would be of a great benefit to yourself to give people a little bit more of a chance. You can really learn a lot. لازم نیست به همه اعتماد کنی یا به هیچ کس اعتماد کنی، اما اینکه به بقیه اعتماد کنی میتونه به نفعت باشه. خیلی چیزا یاد میگیری. Overall, you are a kind-hearted, caring person inside. People don't see you the way you truly are, though they don't understand how dark your mind can be at times. But you know, you've got a very high probability of helping a lot of people provided you are willing to share yourself and your abilities. Freely open up a bit more. You are going to bless a lot of people by sharing yourself more. این قابلیت رو داری که به خیلی از آدم کمک کنی و بعد یکم بیشتر دلتو به سمتشون باز کنی و بهشون کمک کنی. Your secret word is gifted. Remember this word. This will come in handy. کلمه مخفیه تو هدیه داده شده است. این کلمه رو یادت بمونه. قراره بعداً کمکت کنه. Take the secret word that was assigned to you at the end of your session and leave it in a comment for us. We will be selecting some of you based on your answer to be included in a future project we are currently working on. بازی فوق‌العاده‌ای بود. خوش آمد. با اینکه باگ داشت 6 بار کلوزاپ کردم اما بد نبود و گیفتد کلمه شاخیه. دوست دارم بدونم چند تا شخصیت توشه، اما این دیگه برای من نیست. این کار شماست. یه برید بازی کنید و کلمتون رو برام کامنت کنید و بفهمم شما کی هستین.
چی توی مغز تاریکتون میگذره. امیدوارم دیدتون زیاد بهم تغییر نکرده باشه که قطعا تغییر کرده اگه تا اینجای ویدیو رو تماشا کرده باشید که نکردین. به هر حال من شاید هستم و شما رو توی ویدیوی دیگه خواهم دید. لایک و سابسکرایب کنید، کامنت بذارید. تا موقع خداحافظ.